برنامه دیگه کوتاه مدت عمر داشته و از بین میره. بعد چون بخش عمده ای که برقرار میشه در صدای آمریکا به زبان فارسی چند سالی باز بوده با که در سال 1963 در زمان که دیگه دوستی ملت و دولت و همه چی در آمریکا و ایران تکیون بوده میان این برنامه رو حذف میکنن، قطع میشه. یعنی اصولاً فلسفه وجودیشو این بوده که آقا شما با یک دشمن فقط لازم داری که برنامه داشته باشی اون تو، و یعنی با دوست لازم نداری. به همین جهت در برنامه در اون موقع برنامه‌ای که برای روسیه پخش می‌شد به زبان روسی پخش می‌شد حدود 26 تا 27 ساعت در شبانه روز بود. اینو عرض می‌کنم، اشتباهی نمیگم، برای اینکه 3 4 ساعت هم برنامه موازی پخش می‌شد اون موقعی که این جنگ سر برقرار بود. بنابراین اصولا تاریخ و پیشینه محله به اصطلاح این گونه رادیوهای بین‌المللی یا به اصطلاح رسانه‌های بین‌المللی باید مانع بشه که بچسبند به اون به اصطلاح حرفای شیک سی ان ان بازی که ما می‌خوایم تعادل برقرار کنیم، ما صرفا خبری هستیم. نه، صرفا خبری هستیم شما ممکنه بگید، اما باید میتونید شما صرفا خبر میتونید شما خبری هم باشید، اما اعتبار و شوکت جایی مثلا مثل صدای آمریکا به صرف اینکه خبر رو زودتر رسونده نیست، برای اینکه معمولا حتی اون تعداد خبر رو نسبت به سی ان ان و بقیه خبرگزاری ها اون تعداد خبرنگار رو نداره. بنابراین باید نگاه کنه ببینه نقطه قوتش در چیست، نقطه اون علت محبوبیت برنامه هاش در کجا بوده، اون همدلی برنامه درست کنهاش بوده، برنامه ریزاش بوده، گویندگانش بوده که تونسته بود اون محبوبیت رو در اون رادیو و بعد به اون تلویزیون بیاره. نه این به اصطلاح ما خبر رو میشنویم، ما مؤسسه خبری هستیم. این است آقای شجاعی عزیز. بله، حالا جناب بهلو اگرم میخوان خبر بدن این خیلی واقعا جالبه. مثلا شما راجع به گروهای مخالف سوریه نمیدونم بشار اسد یا کشورهای دیگه جهان مرتب میبینید که همین امریکایی ها هم خبر میدن. مثلا میگن مخالفان سوریه بشار اسد یه همچی حرفی زدن، اون هم رئیسشون اینو گفت. در این 38 سال شما ببینید در همین هفته آینده همینان عزیز به همه این برنامه های فارسی زبانه که از خارج پخش میشه توجه بکنید، ببینید خبرهایی که میدن، حتی همین تلویزیون پارس هم شده یک بار بیان مثلا بگن که نمیدونم فلان فردی که مخالف رژیم جمهوری اسلامی است مثلا به عنوان خبر یک اقدامی کرد، نمیدونم جلسه ای تشکیل داد، یا مثلا شاهزاده رضا پهلوی یک چنین اقدامی کرد. اصلا جزء خبراشون انگار که فعالیت مخالفان جمهوری اسلامی خبر نیست و فقط و فقط باید برن اینا همون چرندیاتی رو که نمیدونم خبرگزاری پارس گفته و از قول نمیدونم روحانی و از قول همه این آدم کشه جمهوری اسلامی بیان نقل قول بکنن، اما اصلا انگار نه انگار که مخالفی هم وجود داره. یک بار نشد که مثلا بگن در مقابل مثلا سازمان ملل متحد وقتی که احمدی نژاد آمد مثلا گروه های مخالف رفته بودن و بیان اونجا اعتراض کرده بودن، وقتی هم میامدن تازه از این به اصطلاح جنبش سبزی هایی که مال خود رژیم بود فقط صحبت میکردن و مطرح میکردن. در هر حال بسیار واضحه. اولا اونهایی هم که از ته دل با این رژیم مبارزه میکنن، به اعتماد من ما یک کمبود شدیدی که داریم جناب بهلو احمد جان اتاق فکر نداریم. یعنی رسانه ها مثلا یه نفر دو نفر درشون ممکنه با همدیگه یک توافقی بکنن، با همدیگه بنشینن نمیدونم به یه شکلی به یه نقطه نظر مشترکی برسن و برنامه هاشون در یک زمینه مشخصی جلو بره، ولی الان فرد تک تک همش هم با هم در حال رقابت، اون واسه اینکه 4 تا آگهی بیشتر بگیره، نمیدونم 4 تا اسپانسر به قول خودشون بیشتر بگیره، سرگرم بکنه اینجا اونجا، و اتاق فکری وجود نداره که بنشینن و اینها برنامه ریزی دقیق بکنن اگر واقعا مبارزه میخوان بکنن با جمهوری اسلامی و بگن که اصلا باید به چی شکل این برنامه ها اجرا بشه. به صرف تصادف بعضی وقتا تصادفی مثلا یکیشون خوب کار انجام میده دیگری ضرر میزنه، لطمه میزنه. این روسا به هر کجای این رسانه ها به جز چند تا انگوش شمار که نگاه میکنید میبینید که مرتب دارن لطمه میزنن، مرتب دارن
مسائل حاشیه‌ای رو مطرح میکنن، لفظ رو میزنن، مخالفان رو به جون هم انداختن. من قبلا خدمت همینان عرض کردم هیچ جای دنیا شما نمیبینید که مخالفانی که نه قدرتی دارن نه نمیدونم حزبی دارن، یعنی حزب رسمی نیستن، در اون مسئله سیاسی نمیتونن به طور مثلا قانونی دخالت بکنن. اینا رو بیارید بشونید فلا همدیگه بگید بشین با هم مناظره بکنید ببینید که مثلا کدومتون بهتری که برای با جمهوری اسلامی در بیفتن. و به این ترتیب همهشون هم همدیگر رو نفی میکنن و رد میکنن، همه جمهوری اسلامی هم عقب واسطه میخنده خوشحاله که آقا دیدی مثلا اون پسره اومد چجوری نمیدونم به اون آقای پیرمرد که سالها مبارزه میکرد چجوری کبونده، چجوری بی‌احترامی کرد، چجوری با اصلا تو چیزی نمیفهمی، یه کلمه رو از این میگیرن یه کلمه رو از اون میگیرن، همینطور مرتب اینا رو میرزن به جون هم دیگه. و در حقیقت وظیفه اصلی جمهوری اسلامی رو که تخریب مخالفانه و همینطور از بین بردن شخصیت و ترور شخصیته، بعضی از این رسانه ها به خوبی دارن انجام میدن و به خیال خودشون هم دارن خدمت میکنن به ایران. به هر حال وضعیت درست نیست، مناسب نیست. ای کاش امکاناتی بود و میشد که گروه های فکری رو تشکیل داد، هر رسانه ای یک هیئت اوبنایی داشته باشه، یک هیئت نمیدونم متفکری داشته باشه، اتاق فکری داشته باشه، اینها مسائل رو روز به روز هفته به هفته بشینن بررسی کنن ببینن به چه جهتی داره میره. و اصولا برنامه ریزی هاشون هم برنامه پخش کردن و برنامه ساختنشون هم در اون مسیر باشه و اینطور نیست. و اگر یک جایی افراد خیلی باهوش و خیلی شرافتمندی بر سر کار نباشن مرتب هم لطمه میزنن و ما شاهدش هم هستیم. خیلی هم که به هر حال رفتن الان نوکر جمهوری اسلامی شدن، رفسنجانی پول میگیرن، نور را میدازن، میگن که نمیدونم عربستان پول داده، به خیالشون که با یه مش آدم نفهم مثلا طرف هست. خب آقای شجاعی عزیز، میدونم که شما باید دیگه برگرد، یعنی برید به کلاسی که باید با دانشجوهاتون داشته باشید. من تا هفته آینده با شما خداحافظی میکنم و به ادامه برنامه میپردازم. عرض کنم به حضورتون، نمیدونم از دیاکو اگر اون تیپی رو که قرار بود یک تیپ 2 دقیقه‌ای است، اگر آماده باشه و این رو پخش کنید تا قبل از صحبت با سرکار خانم شبنم خانم اسداللهی بتونم این تیپ اول ببینیم بعد به ادامه برنامه بپردازیم. نیستش، نبوده، خارجی ها کردن، بیگانگان کردن. ببینید شما اگه یادتون بیاد سر داستان قهرهای زنجیره‌ای هم همین تکرار شد، یعنی سر داستان قهوه زنجیری هم میگفتن خارجی ها پشت این هستن، بیگانگان این قهوه زنجیری رو دارن انجام میدن. الان هم همون شده، الان هم دارن میگن که بیگانگان، رد پای بیگانگان تو مسئله اسید پاشی هستش. نه، به نظر من رد پای بیگانگان نیست در جریان اسید پاشی، از چنان که در جریان قهوه زنجیری معلوم شدش که یه عده احساس تکلیف شرعی میکردن، احساس وظیفه میکردن. ببینید چرا ما خودمونو سرمونو مثل برق، سرمونو مثل کرد میکنیم تو برق و نمیخوام واقعیت رو ببینیم. وقتی شما تبلیغ خشونت میکنید، وقتی شما خشونت رو مقدس میکنید، وقتی شما میگید که غیرت دینی جوانان ما اجازه نمیده و اینجوری میکنه اونجوری میکنه، وقت چند نفرم پیدا میشن تو وزارت اطلاعات آدم ها رو نویسندگان و غیره رو عقیل میبرن، چند نفر هم پیدا میشن در کرمان، اگه داستان کرمان دروغ بود اونم آمریکایی ها کرده بودن، چند نفر پیدا میشن تو کرمان به عنوان امر به معروف و نهی از منکر خودشون قانون میگیرن دستشون و یه عده رو عقیل میبرن، چند نفر پیدا میشن به اسم سعید عسکر و همتکرانش و سعید حجاریان به عنوان دوریسیان اصلاحات ترور میکنن، و چند نفر هم پیدا میشن در اصفهان به عنوان تکلیف شرعی، به عنوان غیرت دینی رو صورت خانم ها اسید میپاشن. من معتقدم روزی روزگاری اگر متهمین اسید پاشی دستگیر بشن، اونا متهم ردیف دوم باید باشن. متهم ردیف اول در دادگاه اسید پاشا کسانی هستن که خشونت مقدس رو به عنوان امر به معروف و نهی از منکر ترویج کنن.
خب اجازه بدید بعد از این صحبت‌های دکتر زیبا کلام، حقیقتاً با شجاعت این حرفا را زده که اسید باشی مثل قطره‌های زنجیره‌ای کار عده‌ای است که احساس وظیفه شرعی می‌کنند. میگه اون موقع هم گفتن که بیگانگان بودن، حالا هم میگن بیگانگان هستن، اما اینا همون مثل قطره‌های زنجیره‌ای اسید باشی هم کار عده‌ای است که احساس وظیفه شرعی می‌کنند. اجازه بدید به کانادا بریم با سرکار خانم شبنم اسداللهی. شبنم جان سلام. درود بر شما، درود بر شنوندگان گرامی شما، خیلی سپاسگزارم از اینکه وقت رو دوباره به من مجددا دادید. شبنم جان، بعد از قتل ریحانه، چون من یک وقت اسم اینا رو اعدام نمیذارم، اعدام به هر حال، ضمن اینکه حالا یک کار از مجازات قرون وسطایی شاید حالا به درد بعضی بخوره، کسی که واقعا اجتماع دیگه دستش به سطوح بیاد، اما به هر حال یه حکم قانونی هست. اما وقتی که یک کسی رو با یک رسم قبیلهی، اونم قبیلهی وحشی های 1500 سال پیش که در مقایسه با ایرانی ها مثلا گاهی شهر و شهرنشینی ندیده بودن تا بخوان قانون داشته باشن، یه رسم بدوی وحشی های بادیه نشین، قصاص. حالا شما اینا رو آوردند، اگر کسی با حکم قصاص به دست دقیقت به دست خانواده کشته بشه، این اسمش اعدام نیست، اسمش کشتن است. اما پیامد اون دیدم، یعنی حقیقتا نباید گذاشت که این همینجور بگن خیلی خوب حالی که اعدام شد تموم شد، چون دو تا موضوع بروز کرده که باید در موردش گفتگو کرد. یکی اینکه اصولا خب اون عکس العمل‌های مثبت بعد از این بوده، از جمله دیدم در کانادا مقام‌های بسیاری اومدن و اعتراض کردن و رسما از جمله نخست وزیر کانادا دیدم، آیا ایشون بودن که وزیر امور خارجه کانادا و همچنین سناتورها و نمایندگان مجلس. خب این قسمت شما بگید تا بعد من بگم که بخش بعدی که باید در این مورد بگیم چیست. کسانی که در کانادا اصولا چه در کانادا دیدم بیشتر از هر کشوری، شاید از این کشورهای غربی، واکنش خشمگینی نسبت به کشتار به این کشتن این دختر، بعد از این همه که دنیا همه ریش گرو گذاشتن که نکنید، بازم گرفتن و کشتن. کانادا میبینم مقاماتش بیشتر از هر جای دیگری اومدن و رسما اعتراض کردن. درسته، دولت کانادا فشار خیلی زیادی بین المللی رو وارد آورد برای مسئله نجات ریحان جباری و نمایندگان مجلس. کلن تمام نمایندگان مجلس با همدیگه بر علیه این کشتار و این قتل اعلامیه دادن و استیتمنت دادن و تو مجلس در رابطه با خانم ریحان جباری صحبت شد. همچنین آقای دکتر احمد شهید هم در جلسه ای که روز پنجشنبه در میزگردی که در وزارت امور خارجه و برقرار شد، ایشون هم در اینجا حضور داشتن و در رابطه خیلی صحبت کردن و خیلی نگران مسئله ادامه ریحانه بودن. ایشون که این مسئله ادامه ریحانه رو برای نجات ریحانه، آقای دکتر شهید هم فعالیت خیلی زیادی کردن از طریق سازمان ملل. رسانه های کانادایی هم راجع به این مسئله خیلی نوشتن و خب کمپین ریحانه، ما سه نفر، خانم نازنین افشینجان، خود من، خانم شادی پاوه و در کانادا بودیم و همچنین خانم مینا احدی که از آلمان در کمپین ما بودن، فعالیت خیلی زیادی کردن برای نجات ریحانه. جناب بهادو، بعد از اینکه ریحانه عزیز ما اعدام به قتل رسید، اصلا کلمه اعدام رو نباید بزنیم، جو خیلی خیلی منفی رو یک سری از هواداران خود نظام، هوادارانی که رفرمیست بودن در اون قسمت کار میکردن، بر علیه کمپین ریحانه به وجود آوردن. حالا در رابطه این مسئله گفتگو خواهیم داشت با شما. عرض کنم حالا همون قضیه این که بعد یه مقداری یک مرتبه حالا که کسانی که اومدن کمکی بکنن و این هم از نذارن صدای این دختر تو این 7 ساله به هر حال دارن فعالیت کردن، بعد یه عده حالا پیدا شدن از رو رسیدن که بابا اگه شما اینجور نمیکردین این زنده بود. یعنی چی؟ یعنی شما اگر این دختر میخواین بگین که میومد میگفت نه خیر آقا بنده مرض داشتم زدم ایشونو کشتم که این خانواده من آزاد کنن، اون چقدر مضحک بود آخه.
اگر این دختر بیاد حرفشو به دروغ بگه که آقا مرض داشتم که زدم اینو کشتم، که خانوادهشو موقع رضایت بدن. ببین اون خانواده واقعا باید در چه حدی آمده باشه فکرش پایین که بیاد بگه اینقدر این آقا مرتضای ما پاک و نجیب و اصیل بوده که هیچی بهش نمیکسته، به همین جهت اون کسی که علکی بکشدش اون موقع ما میگیم اشکال نداره بره. خب اما ایراد گرفتن از فعالینی مثلا از شما از کسانی دیگر که بله اینا اگه سرصدا نمیکردن اینو اعدام نمیکردن. آخه این یعنی اگه سرصدا نمیکردن مگه کم اعدام میکنن توی زندان های ایران؟ مگه کم این روزا اینا که اعدام میشن اینا از کره مریخ میارن؟ خب اینا بینام و نشان هایی هستن که هر روزه اعدام میشن. اجازه بدید من این مسئله رو، من در این میزگردی که جناب آقای وزیر امور خارجه کانادا جان برد گذاشته بودن در وزارت امور خارجه روز پنجشنبه، من هم حضور داشتم و این مسئله رو من مطرح کردم در مورد مسئله اعدام ها در ایران. یه ریحانه جباری 7 سال پیش دستگیر شده بود و به خاطر فشاری که خود جمهوری اسلامی برای خانواده ریحانه جباری آورده بودن، ببخشید، در این 7 سال این خانواده سکوت کرده بودن و یکی از جوامعی که مجبور کرده بودن خانواده رو که سکوت کنن که اگر که این مسئله رو رسانه‌ای کنن احتمال اعدام ریحانه زیاده، جماعت امام علی و اون آقای شرمین میمدی یا میمودی، نمیدونم حالا فارسی چجوری اسمشون گفته میشه، بودن و اینها باعث شدن که این 7 سال ما متوجه نشیم که ریحانه از ما هنوز در زندانه، چون ما فکر میکنیم آزاد شده، چون این صدای در اون ریحانه به وجود نیامده بود. تا اواخر ماه اپریل سال 2014 بود که از طرف خود ریحانه و خانواده ریحانه خواسته شد کمپینی برقرار بشه برای کمک به نجات ریحانه، که ما این کمپین رو کلید زدیم و این مسئله شخصا به ما گفته شده بود که اگر خواهش کردن که ما کاری بکنیم و بتونیم این مسئله رو رسانه‌ای کنیم، چون 2 روز بعد یا فکر می‌کنم 2 روز قبل از اینکه ما یا 3 روز قبل از اینکه ما کمپین رو کلید بزنیم قرار بودش که ریحانه رو به دار بزنن. یعنی این مسئله اصلا کاملا تصمیم گرفته شده بوده و خود خانواده خانم ریحانه جباری، مرحوم جباری، گفتن به ما که با این 5 ماهی که ما روی کمپین کار کردیم باعث شد که اعدام ریحانه و کشته شدن ریحانه تاخیر بندازه و این باعث شد که اینا بتونن یه مقداری با خانواده جباری با خانواده سربندی صحبت کنن. اما خود نظام، من این رو در اون نشستی که داشتیم در وزارت امور خارجه خدمت آقای جانبرد و دکتر شهید گفتم، مشکل این مسئله کمپین ریحانه درست کپی کمپین سکینه آشتیانی بود، هیچ فرقی با کمپین خانم سکینه آشتیانی نداشت، اما خانم سکینه آشتیانی آزاد شدن، نازنین فاتحی آزاد شدن، چرا ریحانه جباری کشته شد؟ به خاطر اینکه کیس ریحانه جباری کیس اطلاعاتی بود، به خاطر اینکه آقای سربندی، مرتضی سربندی، از مأمورین اطلاعات جمهوری اسلامی بود، به خاطر اینکه هر کاری ما می‌کردیم باز هم احتمال آزادی ریحانه خیلی کم بود و احتمال درصد اعدام ریحانه بسیار زیاد بود و اینکه تنها امیدی که خانواده جباری داشتن، خانواده جباری داشتن، این بودش که بتونن تقاضای بخشش از خانواده سربندی بگیرن، که در آخرین نشستی که در اونجا داشتن مامورین جمهوری اسلامی بودن که من در صحبتام گفته بودم که نذاشتن حتی خانواده سربندی و خانواده جباری با هم ملاقاتی داشته باشن و اصرار داشتن که نبخش، رحم نکن، این باید اعدام بشه. مشکل اصلی شخص من و تمام اعضای کمیته آزادی ریحانه این هستش که چرا دو خانم فعال اجتماعی، حالا نگیم سیاسی، 2 زن ایرانی چرا باید بلند شن؟ یکی خانم فرشته قاضی و یکی خانم هیلا صدیقی، ایشون شاعرن، ایشون چرا باید بلند شن یه همچین هوچیگری هایی بکنن و مقالاتی بنویسن بر علیه کمپین نجات یک بیگناه، یک زن که قربانی قانون بربری شریعت جمهوری اسلامی شد و این خجالت آوره. یعنی اینا میگفتن شما نباید اصلا این قضیه رو صدا شده در میوردین تا بلکه
اونا خودشون رضایت بدن و برن. مگه اونا رضایت بده بودن 7 سال بقولن اگر کسی اونم اون جزء اطلاعاتی هاشون باشه. وکیل ایشون هم که باز هم میگن از خود اطلاعاتی هاست. این قضیه وکیل ایشون چی بود؟ آقای الان اسم وکیلشون دقیقا یادم نمیاد. وکیل دلارا دارابی بودن که اولین وکیلی که ریحانه داشتن آقای محمد مصطفایی بودن و بی‌بی‌سی فارسی یک شو کمدی خیلی عجیبی درست کرد بر علیه کمپین ریحانه و بر علیه فعالین حقوق بشر و آقای خرمشاهی ببخشید آقای بی‌بی‌سی گفت درست کرد چنم بی‌بی‌سی برنامه درست کرد علیه کمپین بر علیه کمپین و کمپین رو مقصر دونست که ما خیلی سر صدا در آوردیم و فعالین و رسانه ها سر صدا در آوردن و این باعث شدش که خانواده آقای سربندی بسیار عصبانی بشن و نبخشن و حالت آبروریزی پیش بیاد که به هر حال فرشته قاضی، هیلا صدیقی، آقای عبدالصمد خرمشاهی که خودشون وکیل دلارا دارابی بودن و ما نتونستیم دلارا دارابی رو نجات بدیم از اعدام یا از اون قتل، اینها و خود خانواده جباری تا اونجا که من اطلاع دارم عزل کردن آقای خرمشاهی رو به خاطر اینکه آقای خرمشاهی کارشون درست انجام ندادن. وکیل اصلی و اول پرونده آقای محمد مصطفایی بودن که وقتی که بی‌بی‌سی با آقای عبدالصمد خرمشاهی در همین یک دو روز گذشته مصاحبه و گفتگو کردن، گفتگوی خیلی بسیار طولانی رو از ایشون پخش کردن و حدود چندین ثانیه 10 یا 14 ثانیه از گفتگو با آقای محمد مصطفایی رو پخش کردن و باز هم همشون همانند آقای لاریجانی فعالین حقوق بشری رو عامل اعدام به هر حال ناخواسته یا خواسته عامل اعدام ریحانه جباری دونستن و بعد هم فارس نیوز جمهوری اسلامی خبری رو پخش کرد و باعث این اعدام و قتل رو فعالین حقوق بشری و رسانه های بین المللی دانستن. چرا؟ چون میخوان به ما بگن که شماها هیچ کاری نمیتونین انجام بدین و ما شما رو ساکت میکنیم که دفعه دیگه سر و صدا را نندازین اگر اتفاقی در ایران میفته و هیچ چیزی به نظر من کمک بیشتر نمیکنه که آبروی جمهوری اسلامی در جامعه بین المللی بره و آبروی جمهوری اسلامی با قتل ریحانه جباری برای میلیون ها و میلیون ها انسان فرهیخته این دنیا روشن شد و مردم آگاه شدن که چطور یک زن میتونه قربانی یک نظام اهل بربریت و نمیدونم قرون وسطایی باشه. مسئله اصلی ما این هستش که چرا باید ما قانون قضایی جمهوری اسلامی رو دست انسانهایی رو بدیم که این کاره نیستن. اوکی، یک کسی که از قتل پسرش ناراحته بیاریم بدیم تصمیم گیری رو دست کسی که ناراحته و نمیتونه ببخشه به خاطر اینکه پسرش به هر شکلی کشته شده یا دخترش. مشکل اصلی ما قانون اساسی جمهوری شیطانی اسلامی ایرانه و این قانون باید ملغا بشه و از بین بره. تنها راه آزادی ایران هم از بین رفتن جمهوری اسلامی. عرض کنم تازه حتی من شدم اسم این رو قانون نمیذارم. قانون اگر مثلا مونتسکیو نگاه کنیم در توجیه که این بدبخت این همه در اون رول قوانینش داره میگه، در یک قانون که پذیرفته همه پذیرفتنی برای اکثریت جامعه خواهد بود و در یک قانون اصولا اگر قانون مورد قبول همه جامعه باشه، قانون است که بیشترین آزادی رو به فرد فرد هر جامعه میده تا اونجایی که آزادی دیگری رو نقض نکنن. این قانون هست. اینایی که اینا دارن عمل میکنند یا بخشنامه های دولتی این آخوند و اون آخوند و این فصیل الله هست یا برای تصفیه حساب است یا بخشنامه اداری است. وقتی که یه نفر مثلا شهردار، آقا شهردار پیدا میشه میگه آقا زن و مرد رو جدا بکنین، اسمش قانون نیست. اینا بخشنامه های اداری است که به همون اندازه پوچ و به اساس است که کسانی که نشستن سر اون پستا حقیقتا پوچ هستند از نظر کاراکتر و شخصیت و بی اساسن. به هر حال عزیز در یک دقیقه فقط میخواستم ما رو در جریان بگذاری در مورد این تیراندازی که شد و سربازی رو که کشتن در جلو پارلمان
در کشوری که اصولا چنین چیزهایی همچین سابقه نداشت. اگر در یک دقیقه اینو در پایان برنامه بگی. یک شخصی که کانادایی بوده و در اینجا به دنیا آمده، البته پدرش فکر میکنم لیبیایی بوده و مادرش فرانسه کانادایی بوده، چندین سال پیش به دین اسلام رو میاره و بعد یه مقداری هم مشکلات روحی گویا داشته، تصمیم میگیره که حالا و آنلاین زیاد فعالیت روی شبکه جهانی فعالیتی نداشته، اما ارتباط داشته با یک سری از مسلمانهای متعصب یا همون اکسینیست هایی که در کانادا هستن و از این طریق تصمیم میگیره که خودش کاری رو که گروه داعش ازش خواستن انجام بده و وارد خیابون اصلی که روبروی پارلمان هست، در اونجا یک مجسمه هستش یا مانیومنت هستش که برای سربازان گمنام گذاشته شده، اونجا یکی از سربازانی که اون روز گفته بوده به جمعشون که من میخوام داوطلبانه اینجا وایستم و گارد بگیرم، و اینو حتما باید بگم که سربازانی که اینجا وایستن جلوی پارلمان هیچ کدومشون توی اصلاحشون پشنگ نیست و این حالت سمبولیک داره. این اینجا وایستاده بوده، این طرف یک ماشین رو میدوزه، وارد اون محوطه میشه، سه تا فکر میکنم تیر میزنه، سرباز رو پایین میندازه میکشه، بعد حرکت میکنه میره به طرف پارلمان. به طرف پارلمان وارد میشه و با اصلاح یک لباس خیلی بلندی هم پوشیده بوده، اصلاح رو زیر لباسش تفنگش رو نگه قایم کرده بوده، این به صورت خیلی وحشیانه وارد پارلمان میشه، البته از در اصلی پارلمان وارد میشه، نه اون دری که باید برای بازرسی برن، و همه اینها در عرض چند دقیقه صورت میگیره و شروع میکنه به تیراندازی. پارلمان کانادا در اتاقهای خودشون کاکس میتینگ داشتن و همه ممبر آف پارلمنت ها با لیدرهای خودشون رهبران گروهشون حزبشون گفتگوی میکردن و این گفتگو هم در رابطه مسئله سکیوریتی کانادا بودش که قانون سکیوریتی رو دارن یه مقداری ترمیمش میکنن و محکمترش میکنن و این آقا وارد میشه و خیلی خیلی ما شانس آوردیم که نخست وزیر و اعضای حزب و وزیران در خود محوطه پارلمان نبودن و اونا در اتاقها بودن و این تیراندازی که شنیده میشه، کسی که اجازه داشته که تیر بزنه تفنگش از توی اتاقش در میاره تو اتاقش میاد و که میگینی که کشته میشه. منتها اینو حتما من خدمت بینندگان عزیزم بگم که 4 سال پیش کسی به اسم هیلا محمد علیزاده، یک ایرانی تروریست، در کانادا دستگیر شد و 3 هفته پیش هم به 24 سال زندان محکوم شد برای فعالیت تروریستی و قرار بودش که حدود 50 تا بمب در کانادا و در خود اتاوا، در مدارس، در پارلمان، در همه جا بذاره. الان فرصتمون متاسفانه به پایان رسید اما به هر حال ممنونم از تو که محبت کردی مثل همیشه و باز هم اگر جریاناتی در کانادا اتفاق میفته در رابطه و مسائل ایران، همچنان منتظرم که منو در جریان بگذارید و همینطور بینندگان ما رو. سپاسگزارم. خواستم ازتون سپاسگزارم. روز و روزگار به شما. مرسی. همینطور با شما دوستان عزیز که این ساعت رو هم با ما گذروندید خداحافظی میکنم تا هفته آینده.